اینو من میخوام برعکسش کنم، یادت بیاد این سطحمونه تو هر چیزی. ببین یه جا شیر اضافه میشه بعد کم میشه. حالا این ماده‌ای که داریم تا یه جا گفتم شیر رو میتونه تحمل کنه، همیشه ماده میتونه تا 20 مگاپاسکال، فکر کن مثال میگم، تا 20 مگاپاسکال میتونه تحمل کنه. اوکیه؟ خب اگر بخوام بکشم این، گفتم تو مکس میشه چی؟ میشه توی پوینت یا لاین هلوهوش میشه 0.3 پی. قبول داری؟ اندازه تو مکس. آره؟ اون یکی میشد 31. یعنی تو همه کلا دارم نان کنفورمال حرف میزنم. این سطحمونه، این لایه سطح میان به سمت پایین. دپ. تو اینجا بیشترین تو داریم. خب حالا 0.3 پی یعنی چی؟ یعنی نسبت به فشاری که میدیم 30% اینجاست، اینا کمتر فشار وارد میشه، پس بیشترین فشار به اینجا ایجاد میشه. ماده ما اگر تنسایلش شیر تنسایل، نترسیم، استقامت تنسایل شیریش 20 مگاپاسکال باشه یعنی چی؟ گفتم دو تا حالت داریم. یک، اول الاستیکه، یعنی تا یه حدی، تا ییلد اگه فشار وارد کنی برمیگرده، دفور الاستیکه برمیگرده. اون رو رد کنیم چه اتفاقی میفته؟ پلاستیک میشه، میمونه. پس اگر این بیشتر از، کمتر از، ببین این شکلی که میبینی کمتر از ییلد ما باشه، ییلد ماده‌مون باشه، خب چه اتفاقی میفته؟ وقتی فشارمو ور میدارم، اگه 0.3 پی یعنی تو من کمتر از ییلد ماده باشه، وقتی فشار رو ور میدارم کلش برمیگرده. به این میگن الاستیک کانتکت. اوکی؟ یه جا اینه ماده تو کل سطح ماده همه تنسایلش یکیه دیگه، ما نیرومون فرق میکنه. این چی میشه؟ اون قسمت هایی که فشاری که داره وارد میشه به ماده کمتر از ییلد برمیگرده، اون قسمت مثل این تیکه که مخصوصا نزدیک تو که بیشتره، پس به این میگن الاستوپلاستیک. یعنی یه قسمتی الاستیکه، یه قسمتی پلاستیکه. الاستیکا برمیگردن، پلاستیکه متاسفانه بر نمیگرده و چه اتفاقی میفته؟ دفورمیشن رخ میده. پلاستیک دفورمیشن اینجا رخ میده. و دو، فولی پلاستیک یعنی چی؟ خیلی کمه، خیلی ماده‌مون کمه. یعنی ماده مگه نمیتونه ضعیف باشه؟ کل چی؟ از بالای سرفیس تا ساب سرفیس معلوم نیست کجاش که دارم اینجا توضیح میدم. ببین ماده من یه تنسایلی داره، چند بگو؟ 20 مگاپاسکال میشه این. خوبه؟ تو این لاین 20 مگاپاسکاله، زیرش، کفش، همه جاش 20 مگاپاسکاله. یه فشار ایجاد میکنم. گفتم تو چجوری حرکت میکنه؟ اینجوری. قبول داری؟ اگر این اوج 3 تا حالت داره. اولیش اینه که کلش تا اوج میرسه زیر 20 مگاپاسکال باشه. تو کل لایه ها زیر 20 مگاپاسکال باشه. چه اتفاقی میفته؟ نرسیده به ییلد ما، پس الاستیکه، برمیگرده وقتی ول میکنی. دومی حالت چیه؟ یه کمش مخصوصا اون پی مکس بزنه بیرون، چی میشه؟ اون لایه ها آفرین پلاستیک بخ. یه کدوم اینه که کلش بزنه بیرون، فولی پلاستیک. تا اینجا اوکیه؟ خب حالا یه سوال خیلی قشنگ، خوب نگاه کن. الاستیک باشه که همش برمیگرده، دفورمیشن خاصی نمیده. الاستوپلاستیک کجا پلاستیک دفورمیشن رخ میده؟ روی سطح یا زیر سطح؟ سرفیس یا ساب سرفیس؟ دنبال اینکه عکس رو واسهتون بیارم. خب توی فول پلاستیک چه اتفاقی میفته؟ همین حرفو شنیدی؟ عکس گذاشته گفته اگر الاستیک باشه که هیچ، اگر الاستوپلاستیک باشه این اتفاق اینجا میفته. چرا اینجا میفته؟ الاستوپلاستیک یعنی این، یعنی یه نقطه. گرفتید اینجا رو؟ عکسو؟ صفحه قرمز نارنجی هست، نارنجی 28 داره همینو میگه.
وقتی الاستیکه که هیچ. وقتی الاستوپلاستیکه فقط یه نقطه میزنه بیرون و اونجا پلاستیک دفرمیشن میفته، یعنی این نقطه. کجاست؟ سوپرفیشیال. وقتی فولی پلاستیکه کلش بیرونه. پس اگر نگاه کنی شکلو هم سرفیس هم آندر سرفیس. اوکیه؟ پس اینا میتونه مولتیپل کوئسچن میتونه بشه. بریتل میخوایم بریم. تا اینجا اوکیه؟ فراجایل یعنی چی؟ فراجایل یعنی کلا ماده ما از همون اول اصلا قابلیت همینه که گفتم وقتی ییلد رو رد میکنه این میتونه پلاستیک دفرمیشن بده. یه سری ماده فراجایلن، یعنی تو هر نقطه‌ای رد کنی چی میشه؟ دفرمیشن نمیشه، کرک میخوره، شکست. کرک وقتی میخوره رشد میکنه به سمت بالا. پس شکلشو بکشم واسه مواد فراجایل اینجوری میشه. چرا؟ چون تو دقیقا تو همین نقطه رد کرده ییلدو، میخواد پلاستیک دفرمیشن بده ولی پلاستیک دفرمیشن نمیده. چرا نمیده؟ چون ماده فراجایل نمیتونه پلاستیک دفرمیشن بده، سری کرک میزنه، کرک میاد رو سقف. گرفتید اینو؟ وقتی ما تنشنمون اون همون تومون شیرمون بیشتر از تحمل مادهمون میشه چی میشه؟ پلاستیک دفرمیشن رخ میده. این واسه مواد چیه؟ واسه مواد داکتایله. مواد اگر فراجایل باشن، شکننده باشن، یعنی چی؟ یعنی شیر وقتی بیشتر از تحمل ماده میشه اجازه نمیده پلاستیک دفرمیشن رخ بده، میشکنه. ببین این عکس رو میبینی اینجا؟ ها؟ اینجا دفرم داده شده. توی مواد فراجایل هم میخواد اینجا دفرم بده ولی دفرم نمیتونه بده، اجازه پلاستیک دفرمیشن نمیده، باید کرک بزنه. چون مادهش وقتی کرک میخوره کرک حرکت میکنه به سمت سرفیس. پس شکل این شکلی میشه. 4 تا حالت رو براتون هم توضیح داده شده که بدونید هم چی. و در آخر قسمت هایی هست که قسمت بعدیش اومده گفته تا الان یادتونه میگفتیم استدیه، میاد میگه دیگه استدی نیست، یعنی حرکت میکنه، یعنی کیو داریم ولی چیز خاصی نمیگه. میگه به این روش ها میگن اسلایدینگ. تا اینجا اوکیه؟ و عکس صفحه 33 بهترین عکس، برید 33. میگه